باشم میرسد بوی زمین می نماید حق رنگی آسمان با تو باشم میرسد بوی زمین می نماید حق رنگی آسمان پیشی چشمم کوه ها میکشم رود میخواند و گوشم داستان پیشی چشمم کوه ها میکشم رود میخواند و گوشم داستان شکر آن کی با منی بود با تو باشم یک جهانم ای وطن شکر آن کی با منی بود با تو باشم یک جهانم ای وطن به تو من به آشیانم ای وطن به تو من به جسم و جانم ای وطن با تو باشم یک جهانم ای وطن دو پسرم هنوز خورد بود در خانه. یک روز یک موسفید به خانه ما مهمان آمد. اون پسرچه خوردی هم جمشید دور و دراز به اون موسفید نگاه میکرد. بعد من فهمیدم که چیزی پرسیدن میخواد. بعد پرسیدم که جمشید جان چی گفتن میخوای؟ بعد گفت که دادا گفت که همین بابا کلان است یا که نینی؟ اون دادرچهش در گهواره خواب بود. من گفتم برای چی؟ گفت که همین بابا هم دوتا دندان دارد و نینی هم دوتا دندان. همین یک شعر کردم گهواره بند است نینی خندان مانندی بابام دارد دو دندان در حیرتم من از صبح تا شام نینی کلان است یا اینکه بابام. با کودکا با دادرچه ها و خواهرچه هاتون اگر دقت کنین میبینین که یک توفه رو برای اون کلان سالان میبرن بعد آخر ده خودشو میخورن. همین یک شعر کردگی سوغا برای ماما یک دانه سیب بردم اول سلام دادم پس دستی او فشردم یک دانه سیب خود را در دستی او سپردم دندان نداشت از تو من با وی چی بردم سوغایکی خودم را آخر خودم بخوردم. حالا من میخواستم که هنرمندی معروفی تئاتر اهارون قربان حامد برای ما شعر قرائت کنند. ما همه مخلصی او هستیم. تو را ای زندگی من نغز می دیدم به شیدایی تو را ای زندگی من می پرستیدم به تاب و تخت تو را من می سرودم با همه زیر و بمی آواز تو را من می ستودم با نیایش های زیر لب تو را از خون گرمی خیش می افروختم در دل تو را چون روشنایی می پرستیدم در نگاه خود چرا ای زندگی
اکنون به مهرم کینه می‌ورزی، چرا نمی‌دانی؟ من هم نمی‌دانم گناهی خود. تو با انگیزه های تند می‌پیچی به جان من، تو با اندیشه های تلخ می‌پیچی به جان من. چو آتش می‌دوی در رشته سوزان پیوندم، نمی‌دانی. برنجم یا نرنجم از تو یا از خویش، که زیری بار دنیا سخت و سنگین میکنی پخشم. برای پایمال آرزوهای دلم اکنون تو را ای زندگی تا زندم هرگز نمیبخشم. زمانه تنها نمانی، از نوجوانی فردا نمانی. عاشق شوی دل، عاشق شوی دل، عاشق شوی دل، عاشق شوی دل. خواهی که عمره فرخونده باشی، با مهر گرمه سرزنده باشی. خواهی که ازم با خود نپیچی، با میسم و گل تا شد و پیچی، با میسم و گل تا شد و پیچی. عاشق شوی دل، عاشق شوی دل، عاشق شوی دل. خواهی بیبالی از ریز باران، خواهی سرامی با شاران. عاشق شوی دل، عاشق شوی دل، عاشق شوی دل، عاشق شوی دل. شیرین باشد خیالت، مهر و محبت، جاه و جلالت. جز آشنایی، جز جان فدایی دنیا ندارد، اصلا کنایه دنیا ندارد، اصلا کنایه. عاشق شوی دل، عاشق شوی دل، عاشق شوی دل. خواهی زمانه تنها نمانی، از نوجوانی فردا نمانی. عاشق شوی دل، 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 عاشق شوی دل. عاشق شوی دل، عاشق شوی دل، عاشق شوی دل، عاشق شوی دل.
من دو بیتی نویسی را از استاد گلنظر آموختم و در ادبیات معاصر ما از گلنظر دو بیتی را کسی امروز بهتر نگفته است. رحمت نصری از همه شاعران ما، از همه شاعران جوان، از همه شاعران همنسل خود فرق میکند. سخن رحمت نصری بسیار سخن شاعرانه است و اندیشه خود را، افکار خود را، عقیده خود را عریان بیان نمیکند. شعر از بسیار مشخص است و چند پاره شعرهایی که در اینجا شنیدید دیدید که تا کدام اندازه آنها شاعرانه هستند و بسیار با هنر گفته شدند. در یکی از شعرهای رحمت یک آیین مردم ما استفاده شده بود که خود من خوانده بسیار افسوس خوردم که چرا من نیافتم. این شعر اگر خطا نکنم به تاجیکستان بخشیده شده بود و در آنجا رحمت همچنان می‌بیارند که وقتی که آفتاب به طرف غروب میرد، یعنی وقتی که آفتاب غروب میکند، این خطر به حسن و ملاحت تاجیکستان مفتون است، این خطر به تاجیکستان دل بسته است، این خطر احترام دارد که پشت گردانده نمیتواند، پشتناکی میرود. و اگر شما دقت کنید آفتاب هیچگاه پشت نمیگرداند، همونطور پشتناکی میرود و چطور زیبا یافتد و اون آینه مردم ما که به هر کی احترام گذارد هیچگاه پشت را گردانده نمیرد و پشتناکی میرد و همین خیلی گپ‌های بسیار زیبا در شعرهای رحمت نصری بسیار است. الان میخواستم که چند دو بیتی برای شما قرائت کنم که این از استاد گلنظر الهام گرفتم. کی فرهنگی نیاگان داند اکنون، کی اندرزی بزرگان خواند اکنون، کتابی کهنه را باد کور سری راه ورق گرداند اکنون. جهان کی میشناسد عاقلش را، به آتش میکشد آب و گلش را، به مانندی ادیبی خود در آمو، به دریا میکشد دریا دلش را. شبانگه در گذر از کوی و برزن، به دل از دیو بیم داشتم من، کنون از آدمی ترسم که از پیش، ندانی رهرو باید یا که رهزن. نگاهی زار ما دارد زیای، سری تنهای ما دارد خدای. توی دارا مبین ما را تی دست، کفی خالی ما دارد دعای. تشکر. تو آماده شدن هنرمندا و با ممنونیت این خواننده ها را گوش میکنیم. ای وطن گر یک دم از یادم برآیی، لحظه من در جهان جای ندارم. لحظه بی کوهسارم، لحظه بی آبشارم.
قیمه دولت ما از سر می دیلم دیلم بو پیچم از تبوتو دیلم از جدایی کجایی چشمی روشنت بود محبت با منت بود گل بار امیدم بنقشی دامنت بود لبانت بوسه آلو نگاهت غصه آلو میانی ما زمانه عجایب سهار